سلام و درود. این باتریا تا 6 برابر شارژ بیشتری رو نگه میداره. توی این ویدیو میخوام در تفاوت باتریا رو بهتون بگم، باتریای قلمی و نیم قلمی، و اینکه تو آخر ویدیو هم بهتون میگم که کدوم باتریا از همه شارژ بیشتری نگه میداره. پس تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. ببین، شما وقتی که میخوایم بریم باتری قلمی بگیرین، حالا از نظر من اصلا برند باتری خیلی مهم نیست. چند تا نکته هست که تو خرید باتری باید دقت کنید. یکی این که شما وقتی که میخواید برید باتری رو بخرین، ببینید زیر حالا برند باتری یک کلمه ای نوشته، مثلا اینجا نوشته سوپر هیوی، مثلا اینا تقریبا باتری معمولی حساب میشن. یه مورد دیگه، ببینید باتریایی که یکم بهترن، معمولا این زیر اینجا نوشته مثلا ببین آلکالاین، اینا باتریای بهتری هن، تقریبا شاید 2 برابر اون باتری قبلی شارژ نگه داره. یه مدلی هستش نوشته مثلا اولترا آلکالاین، اینا اولترا آلکالاین، سوپر آلکالاین، دی جی آلکالاین، اینا معمولا شارژ بهتری رو نگه میداره. مسئله بعدی بحث تاریخشونه. ببینید وقتی که شما میخواین باتری بخرین، سعی کنید باتری که تاریخش بروزتره رو بخرین، که باتری ها معمولا تاریخ انقضاشون رو زیر این قسمت می نویسن. حالا یه زمانی هستش که میرید مثلا توی کنار خیابون یا یه باتری های اصطلاحاً شیرینگی بدون جعبه میخرین، ارزونن، اونا معمولا تاریخ گذشتن یا تاریخشون نزدیک به اتمامه که خیلی جالب هم نیستن. نکته بعدی این که ببینید بحث توان باتریه، که حالا توان باتری بیشتر تو باتری شارژی مد نظره. ببینید مثلا باتری ما داریم 1700 میلی آمپر داریم، 2000 داریم، 2200 داریم و 3000 میلی آمپر که تو باتری شارژی بیشترن، که اینا مثلا 2200 یا مثلا 3000 میلی آمپر تقریبا 6 برابر باتری عادی شارژ نگه میداره. خب آقای صمدی، حالا شما اینا رو همه رو توضیح دادی، قبول. حالا ما اینا رو چطوری انتخاب کنیم؟ ببینید، اگر یه وسیله هستش که دارید مثلا مصرفش میدونین کمه، مثل ساعت و اینا، میتونین همین باتری معمولی رو بخرین استفاده کنین. یعنی مثلا همین باتری معمولی رو میگیرین استفاده میکنین، راحت براتون جواب میده. یه وقتی هست که باتری دستگاهی داریم که صفحه دیجیتال اصطلاحاً دارن و استفاده مصرف باتریشون زیاده، مثل دستگاه فشار، مثل ترازو. اگر البته زیاد استفاده میکنین از ترازو اینا، خب بهتره باتری آلکالاین بگیرید. و یه سری از وسایل هم هستش، که باتری میخوره، که داخلشون قطعه متحرک داره، یعنی حالا آرمیچر داره یا قطعه به هر حال متحرک داره، که اونا مصرف باتریشون بالاه، که معمولا مثلا این دستگاه بازی، ماشینای شارژی و اینا، که اونا رو شما بهتره باتریای شارژی بگیرین که هم مقرون به صرفه است و همین که طول عمر بیشتری رو داره. که من توصیه‌ای که دارم اونم، حتی شما با هر چقدر توان باتری بیشتری رو بگیرین، خب مسلماً بهتره. ممنون بابت همراهیتون.